خب دوستان عزیز، ارتباطمون برقرار شده با آقای مصطفی سفری و در خدمتشون هستیم. آقای سفری سلام عرض میکنم، حالتون چطوره؟ من هم سلام عرض میکنم خدمت شما، خیلی ممنون، تشکر. امیدوارم که حال شما و تمام بینندگانتون که الان تصویر ما رو میبینن و صدای ما رو میشنون خوب و خوش و سرحال باشن. البته خب بیشتر این قضیه رادیوییه، ولی ما برای تلویزیون هم از طریق فیسبوک و یوتیوب در حال پخش هستیم و صدای شما رو شنوندگان رادیویی ما هم میشنوند. من هم سلام عرض میکنم آقای سفری عزیز، خیلی ممنون که قبول کردین، خسته نباشین. خب اگر که صحبتی داریم بفرمین، اگر که نه یه سری توضیحات و سوالاتی هست که شنوندگان ما داشتن، ممنون میشیم که پاسخ بدیم. خواهش میکنم. به هر حال همونجوری که میدونید هنوز ما در موقعیت خیلی خوبی نیستیم، خبرهای خیلی خوبی شنیده نمیشه. باید در همین موقعیتی که هستیم این موقعیت خودمون رو حفظ بکنیم، باید به قوانین احترام بذاریم و باید سخنان مسئولین گوش بدیم تا بتونیم از این غول بیاسای به قول معروف کرونا خارج بشیم. اجازه بدید من خدمتون عرض بکنم که در 14 آپریل دولتمون، دولت گورنمنت آنتاریو، تصمیم گرفت که امرجنسی و وضعیت اضطراری به مدت 28 روز تمدید بکنه و این تا می 12 طول خواهد کشید. حداقل کسی جوابی نداره که بعد از این ادامه پیدا خواهد کرد یا کم خواهد شد، ولی تا 12 می قطعی هستش. این یعنی چی؟ یعنی اینکه ما تا 12 می این قوانینی که ما همیشه این قوانین اجرا نمی‌کنیم، قانونی هستش به اسم Emergency Act، این قانون صرفاً در زمانهایی اجرا میشه از مأمورین قانون بخوام که اجرا بکنه که وضعیت کشور در این حالت بحرانی هستش، مثل مثلا جنگ، طوفان، تروریست اتاک یا مثلا یه همچین اتفاق پندمیکی که افتاده. قوانینایی که قبلا در موردش صحبت کردیم، همون گرد همایی ها، هنوز اینها اجرا میشه و ما هنوز از مردم میخوایم که در پارک ها، مراکز عمومی جمع نشن، تجمع های بیشتر از 5 نفر پلیس باشون برخورد میکنه، تجمع هایی که حتی در خانه های مسکونی باشه اینها پلیس میتونه باشون برخورد بکنه و اینها صرفا به خاطر این هستش که ما بتونیم این ویروس رو جلوی شروعش رو بگیریم و بتونیم از این وضعیت خارج بشیم. قصد هیچ چیز دیگه جز خدا نکرده اذیت و آزار مردم در کار وجود نیستش، صرفا این هستش که مردم بیشتر این قضیه جدی بگیرن و برایشون هیچی بشه که ما میخواییم زودتر از این وضعیت نابسامان در بیاریم. بله خیلی متشکرم از توضیحاتتون. چون باقی سفری مردم چطور واکنش نشون میدن؟ آیا همکاری میکنن با پلیس، با ماموران قانون، با قوانین جدید و مقررات جدید؟ مشکلی در این زمینه وجود داره یا خیر؟ عموما مردم با ما همکاری میکنن، گزارش میدن به ما. یکی از مسائلی هستش که ما از مردم خواستیم که چشم و گوش ما باشن، تماس میگیرن با پلیس، به ما گزارش میدن. جمع هایی هستش، مثلا مهمونی هایی هستش که نباید انجام بشه، پلیس وارد عمل میشه. منتها یک سری شایعات هم تو این میون اومده که مثلا ما جلوی اتومبیل ها رو میگیم، از تک افراد میپرسیم. شاید تکاتوی که از افسران پلیس در سطح استان این کار کرده باشن، ولی این جزء بخشنامه ما نیستش. ببینید مسئله اینه که زهر خانم، ما نمیخوایم که این موقعیت بدی که برای مردم به وجود آمده رو از این بدتر بکنه. ما یه وظیفه داریم و وظیفه ما این هستش که به دستورات مأمورین و متخصصین وزارت بهداشت کشور گوش بدیم و اینها الان بهترین تصمیم رو، اینها مثل پدرمادرهای ما هستن در این حال حاضر و به ما توصیه کردن که شما سوشال دیستنس داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی این که اگه قرار بود که برید خونه دوستتون، فامیلتون، آشناتون، اینها رو باید متوقف بکنید تا این ویروس از بین بره. ببینید خیلی ساده من بگم براتون، شما فرض بفرمایید که الان امروز تصمیم گرفتید که برید ریچموند هیل، خونه احمد آقا و شنگین خانم، میخواید برید اونجا بشینید چلی کباب بخورید یا قرمه سبزی بخورید. شما از زمانی که از آپارتمان میایید بیرون در نظر بگیرید که چه کارهایی میکنید و اینها طبق قانون، ما ها طبق علم، من خودم دکتر نیستم ولی
دائم داریم میشنویم اینها به چه شکل این ویروس پخش میشه. شما از در آپارتمانتون که میایید بیرون دستتون رو میزنید به دستگیر در، دستتون رو میزنید به آسانسور، به دکمه آسانسور، میایید پایین، دوباره دستتون رو میزنید به در، داخل ماشین میشید، میبینید اونجا دوباره همین کار رو اونجا انجام میدید. شما سه نفر هستید، احمد آقا و شهین خانم با دو تا بچه‌اش چهار نفر هستن، میشید هفت نفر با هم دیگه میشینه سر یه میز. بعد فکر میکنید که مثلا اگه دو متر فاصله رعایت بکنید خب این رعایت قانون شده، ولی شما در واقع اگه یک نفر بین این هفت نفر این ویروس رو داشته باشه، بقیه اون هفت نفر این ویروس رو خواهند داشت. این هفت نفر به هفت نفر دیگه هم میدن، اون هفت نفر به هفت نفر دیگه هم میدن، و در عرض 11 روز این ویروس همینجوری داره پخش میشه. و همونجوری که عرض کردم خدمتتون، در ظرف 11 روز در 90% افراد هیچ علائمی از بیماری کرونا یا کووید 19 نشون داده نمیشه. خطر این بیماری در این هستش، و الا نه دولت آنتاریو نه دولت فدرال ما دوست داره که شما داخل خونه بشین. داخل خونه نشستن شما بیلیون بیلیون هزینه ببره، ضرر های گوناگونی داره، ضرر های منتالی داره، مردم عصبی میشن، مردم شغلشون رو دارن از دست میدن، تکس ها درآمد کشور میاد پایین. ولی تنها راهی که جلوی شیوع این بیماری بگیریم اینه که داخل خونه بشینیم و نیام بیرون، فقط همین. خیلی متشکرم آقای سفری. از آپدیت های مربوط به رفت آمد مرز بین حالا کانادا و امریکا بفرمایید، آیا تغییراتی حاصل شده؟ شرایط تغییر کرده؟ ساعت کاری مرزها تغییر کرده؟ قوانین جدیدی در این زمینه هست که اجرا شده؟ بله، ساعت ها تغییر کرده. ساعت ها دیگه مرزها به صورت 24 ساعت باز نیستش، به خاطر اینکه نیروهای مرزی ما، گارپای مرزی ما ساعت های کارشون کمتر کردن، و حداقل یک ماه دیگه این وضعیت تمدید شده. و این وضعیت چی هستش؟ به زبان ساده این که صرفا شما میتونید از مرز عبور بکنید به شرطی که ورود و خروج شما از کشور به داخل آمریکا یا برعکس کاملا ضروری باشه، و این ضروریت شامل این نمیشه که شما دلتون برای خواهرتون تنگ شده میخواد برید کالیفرنیا ببینیدش. باید مثلا شما راننده کامیون باشید، این شغل شما هستش که مثلا از مرز عبور میکنید، به هر حال واسه ما این سیب و این ویجیتبلز و این گوشت و اینا رو میارن توی فروشگاه ها، و یا اینکه جزء یک شغل هایی هستید که مثلا شما پزشک هستید، نرس هستید، شغلتون اونجاست، کارتون اینجا هستش. ولی اینکه به صرف اینکه فقط بخواید برید اونجا، مأمورین مرزی ما متقاعد نخواهند شد و این حق رو دارن که شما رو برگردونن. یعنی به عبارتی دلایلی مثل بازدید از خانواده، دیدار اعضای خانواده، اینا همه غیر ضروری تشخیص داده میشن و از ورود حالا افراد به داخل کانادا جلوگیری میشه، مگر اینکه کاری بله. باشه. بله، اینا میگن نان اسنشال. بله. بله، آقای سفری من یه سوالی بپرسم، یه خورده قضیه رو دوستانه ترش بکنیم. این دوستانی که به صورت حالا غیر قانونی گرد همایی رو تشکیل میدن و 4-5 نفر دور هم جمع میشن و همسایه بغلی یه زنگی میزنه و این حرفا، اونا تکلیفشون چیه؟ اصلا اون همسایه ما قطعا در خونه اون. نه، شما میتونید که تماس بگیرید با پلیس، و من اینجا هم خواهش میکنم قبل از هر چیز توی پرانتز بگم که با تلفن های امرجنسی 911 ما تماس نگیرید، اینا مواقع امرجنسی نیستش. شما تلفن های 911 ما خیلی بیش از حد معمول الان اشغال هستش، تعداد به حال اپراتور ما همون هستش، زیاد نشده، تعداد خطای ما سیستم ما هنوز هستش. اینه که من خواهش میکنم که تماس های بی مورد نگیرید اگر، ولی میتونی شما اینا رو با تلفن های نان امرجنسی ما گزارش بدید. مثلا اگر در شهر تورنتو زندگی میکنید 416-808-2222 شما تلفنی هستش که میتونید موارد نان امرجنسی رو به ساعت 24 ساعته تماس بگیرید و به ما بگید. قطعا افسران پلیس عکس العمل نشون میدن و میرن اونجا در میزنن، و شما میتونید اعلام بکنید قبل از وقت به اون اپراتور بگید که من نمیخوام اسم من جایی پخش بشه، خواهش میکنم من به عنوان انانیمس، یعنی کسی که بینام نشون هستش، من اینو میخوام به عنوان کسی که برای کشورم، برای مملکتم، برای افراد جامعه دلم میسوزه، میخوام اینو به شما گزارش بدم، بقیه‌اشو بذارید به عهده ما خودمون انجام بدیم. خب شما دقیقاً چه میکنید آقای سفری وقتی میرسین حالا در به منزل این فرد؟ جریمه میشه، بازداشت میشه، چه اتفاقی میفته بعدش؟ بله، ببینید ما وظیفه اولمون توی این وضعیت بحرانی مسئله آموزش و
به قول معروف ارشاد کردن هستش. ولی اگر ببینیم که این مسئله آموزش و راهنمایی ما و تذکر ما جایی بند نمیشه و اون شخص خاطی این قضیه رو کاملا به تمسخر گرفته، اون موقع ما بازی قانونی داریم که میتونیم این افراد رو جریمه بکنیم. جریمش از $700 به بالا هستش و میتونم بگم که در بیزینس ها اگر بخواد باشه، بیزینس ها هزینه هاش بالاتر هستش اگر جایی مثلا حتی تا سقف 1,000,000 هم جریمش هستش. یعنی ما بیزینس داریم که همش $100,000 قیمتش نیستش، بخواد یه میلیون طرف جریمه بده باید 10 تا از این بیزینس ها بفروشه که جریمه شو بده. ولی واسه یه خونه های شخصی و افرادی که گرد همایی بالاتر از 5 نفر دارن، فرض کنیم که 10 نفر توی یه پارتی جمع شدن دارن پیتزا میخورن، اینها قطعا دارن به نحوی نه تنها قانون شکنی میکنن بلکه امنیت و سلامتی من و شما رو دارن به خطر میندازن. خب طبیعتا این افراد جریمه خواهند شد. جریمه در حال حاضر صرفا نقدی هستش. ما قوانین های مختلفی داریم در این کشور، قوانین های شهری داریم، قوانین های استانی داریم و قوانین های فدرال. قوانین شهری مثل پارکینگ تیکت میمونه، مثل جریمه پارکینگ، یه مبلغی شما میدید به عنوان به قول معروف دونیشن واسه شهر هستش. پروونشن مثل اسپیدینگ هستش یا همین قانون ایمرجنسی که اینا در حد یک جریمه نقدی هستش. اینها برای شما کرمینال رکورد نمیشه، نگران این نباشید که اگه یه همچین جریمه گرفتی فردا بهتون ایمیگریشنتون نمیده، از شهر کشور اجازه نمیدید خارج بشی، شغل نمیتونی بگیرید. ولی اگه کار به مسائل فدرال بکشه مثلا قوانین ضرب و شتم، تهدید به مرگ، اون موقع اگر شما در دادگاه محکوم بشید براتون کرمینال رکورد میشه. قانون امرجنسی قانون پروینشال هستش، ولی یکی دو مورد ما داشتیم که افراد خواستن این قضیه رو یه مقدار کش بدن و افسران پلیس مجبور شدن که افراد رو طبق قانون فدرال کشور هم چارجشون بکنن که و بازداشت هم شدن و بازداشت هم میتونیم افراد رو بازداشت بکنیم. تا الان من خودم شخصا گزارش به دستم نرسیده که در کدوم شهر کجا بازداشت کردن، ولی قطعا اگه افراد بخوان با پلیس مقابله بکنن توی این زمینه و سرپیچی بکنن از قانون، ما قطعا این آپشن رو میز داریم که بخوام ازش استفاده کنیم. بسیار عالی. جناب سفری، ما یک پیامی رو از خانم کیمیا الان دریافت کردیم که شنونده و بیننده ما هستن. اسباب کشی در این شرایط مجاز یا مجاز نیست؟ ما مشکلی با اساس کشی نداریم چون مردم باید زندگی روزمره خودشون هم در یک حدی انجام بدن، ولی که باید مواظب باشن، باید رعایت حال دیگران هم بکنن، در حال تعدادشون نباید زیاد باشه. اون موورها، اون کمپانیایی که مووینگ کمپانی انجام میدن، خودشون میدونن در جای هستن، جزء اسنشیال جاب هستن، میتونن کار مووینگ رو انجام بدن. ولی مثلا اگر 20 نفر یورو بیان بخوان کار رو انجام بدن، خب طبیعتاً این 20 نفر با هم دیگه تماس خواهند داشت و این میتونه برای سلامتی خودشون زیر سوال باشه. ولی مووینگ جزء مسائلی نیستش که بخواد خاطر قانونی باشه. بله ممنون. آقای سفری، سوالی از ما پرسیدن، حالا نمیدونم در حیطه وظیفه شما قرار میگه یا خیر، دوستی پرسیدن که آیا صلاح بچه های کوچیک رو با ماسک برای مدتی بیرون از خونه ببریم بازی بکنند که حالا اذیت نشن یا صلاح نیست؟ نمیدونم اگر در حیطه وظیفه شما بفرمایید. البته کاملا سوال پزشکی، منتها من چون به قول معروف باید خودم آپدیت بکنم و ممنون وزارت بهداشت دائم با ما در ارتباط هستن. این ببینید، این ویروس به شکل گاز نیستش که روی هوا بچرخه. ایربورن بودنش رو دارن روش کار میکنه که آیا این ایربورن هستش، یعنی که در فضا میمونه یا نمیمونه، ولی تا الان نتونستن ثابت بکنن، به خصوص در جاهایی که باز هستش به احتمال 99% اینها روی زمین میشینه به خاطر جاذبه زمین. اینکه بچه ها اگر بخوان ماسک استفاده بکنن، خطر این که بخوان دچار راحتی تنفس بشن بیشتر از این هستش که بخوان این بیماری رو داخل بدنشون به قول معروف استنشاق بکنن. خود افسرهای پلیس اکثرا از ماسک استفاده نمی کنن. حسن ماسک این هستش که شما دستتون به صورت و بینیتون نمیزنید، ولی به خود چشمتون سر جاش هست، چون ظاهرا مثل این که به طور میانگین هر یک ساعت ما بین 5 تا 10 دفعه دستمون رو به صورتمون می‌زنیم، دستمون رو به دهنمون می‌زنیم ناخودآگاه. شما به هر حال 20 تا 30 تا 40 تا سن دارید، این یک ملکه شما شده و شما عادت کردید. بعضی این ماسک رو می‌زنن که
اگر یه موقع خواستن دست بزنن به دهنشون این ماسک جلوشو بگیره. برای بچه هایی که دارن بازی میکنن من فکر نمی کنم که خیلی بنفیت خیلی زیادی داشته باشه که این ماسک رو بخوام بزنن، منهای این که شاید دچار یه خستگی خیلی بغرنجی هم بشن، ولی قطعا این چیز نیستش که در حیطه من باشه. ما خودمون افسران پلیس کمتر از ماسک استفاده میکنیم مگر اینکه در جاهای سربسته باشیم و افراد خیلی به ما نزدیک باشن. خیلی خب جناب سفری، سوال آخر رو از حضورتون بپرسیم، اونم اینه که در این حالت فوق‌العاده‌ای که در استان انجام شده و اعلام شده، میزان جرم و جنایت بر اساس اینکه خب به هر حال یه مقدار بیزینس ها تعطیل شده، یه خورده شرط اقتصادی تحت تاثیر قرار گرفته، آقا این به ما بفرمایید که کم شده یا زیاد شده؟ ببینید اصلا کار ما تغییر نکرده، این نقطه کار ما سنگین‌تر هم شده. من میتونم بهتون بگم که متاسفانه این آمارش هم اومده در میدیا، دمستیک وایلنس یا خشونت‌های خانوادگی افزایش پیدا کرده. من اجازه میخوام که از این فرصت استفاده بکنم و یک اخطاری بدم به کسانی که به هر حال فکر میکنن که دمستیک وایلنس یا خشونت‌های خانوادگی الان یه مقدار شلتر شده، پلیس مقدار تو این زمینه تخفیف داره میده. همچین اتفاقی نیستش. قوانین‌های جنایی ما کاملا سر جاش هست، هیچ قوانینی تغییر نکرده. یعنی اگر شما همسایتون مورد ضرب شد قرار بدید و این به پلیس گزارش بشه، ما اون شخص دستگیر میکنیم و از اون خونه میبریمش بیرون و دیگه اون شخص حق نداره که برگرده خونه. این چیزی نیستش که ما بخوام باهاش به قول معروف شوخی بکنیم. قوانین تو این زمینه کاملا مصادیقش مشخص هستش و یکی از جرمهایی که ما میبینیم افزایش پیدا کرده دزدی از بیزینس ها و مغازه ها هستش، کارخونه ها، کمپانی هایی که الان بسته هستش و متاسفانه این شیادین و این دوست ها میدونن که این بیزنس ها الان بسته است، کسی توش نیستش و از این فرصت هم استفاده میکنن. تعداد پلیس های ما، پلیس های لباس شخصی ما، پلیس های مخفی ما زیاد شدن، دارن میان و تا اونجایی که میتونن توی این منطقه گشت میزنن، ولی به هر حال این دوست ها تعدادشون کم نیستش. و من خواهش میکنم که اگر شما بیزنس دارید که درشو بستید، مطلب دکتر هستش، دفتر هر چیزی که هستش، دفتر مهاجرت هستش، حتما اگر کامرا دارید کامراتون رو چک کنید، مطمئن بشید که کامراتون کار میکنه. اگر آلارم دارید آلارمتون رو یه سر بهش بزنید، مطمئن باشید که داره کار میکنه. کاری که از شما میخوام انجام ندید این که یه وقت اونجا رو باز نکنید، بیزنس رو باز نکنید و درشو باز نکنید، چون این خلاف قانون هستش و اگه گزارش بشه قطعا با این قضیه برخورد میشه. و اگه کسی هم دیدش که بیزینسی باز هستش و احساس میکنید که نباید باز باشه، نیاز نیستش که با پلیس تماس بگیرید، میتونید با شهرداری تماس بگیرید. شهرداری شماره هست 311-311، شهرداری شهر تورنتو، 24 ساعته این شماره تلفن در اختیار شما هستش. تماس بگیرید، گزارش بدید و اونها تحت تأثیر قرار میدن این تلفن شما رو و عکس العمل انجام میدن و اگه نیاز باشه به ما گزارش میدن که ما کمکشون بکنیم. در هر صورت اینها جرم هایی هستش که بعضیشون بله افزایش پیدا کرده، ولی به طور کل کار ما سر جاش هستش، هیچ تغییری نکرد. بسیار عالی، خیلی متشکر از توضیحات کاملتون. دوستان زیادی ازتون تشکر کردن روی فیسبوک و یوتیوب که حالا بعدا احتمالا خودتون خواهید دید و ما هم از شما تشکر میکنیم. منتها بابت این پلیسای لباس شخصی و اینه که گفتین آقای سفری یه بجم به ما بدین، ما هم براتون کمک میکنیم. ببینید اتفاقا حرف خوبی زدید. ما تمام افرادی که تو این جامعه زندگی میکنن، شما چه ویزیتور باشی، چه سیتیزن باشی، چه جدتون در این کشور به دنیا آمده باشه، ما همه شهروند این کشور هستیم، همه کانادایی هستیم و تمام با این کار ما نمیتونیم بدون کمک شما انجام بدیم. شماها هستید که چشم و گوش ما هستید، شماها هستید که میتونید تلفن رو بردارید و زنگ بزنید به ما و گزارش بدید. ما به ازای هر یک شخص قطعا نمیتونید یه افسر پلیس در نظر بگیریم. شما همیشه میتونید با ما همکاری بکنید، گزارش به ما بدید و یادتون باشه که هر گزارشی که به پلیس میدید تحت تاثیر قرار میگیره نسبت به امنیت کشور و ما عکس العمل نشون میدیم و احساس خوبی داشته باشید. چرا؟ چون که شما دارید به جامعتون خدمت میکنید. بله ممنونم جناب آقای سفری، عذر میخوام، خیلی هم وقتتون گرفتیم، سوالا خیلیه. این سوال آخرم همین الان رسید من بپرسم. دوستی نوشتن که من مشتریام زنگ میزنم برای تمیزکاری برگ ها، میتونم برم یا این اجازه ندارم از نظر حالا چون اسنشال نیست؟ این سوال رو پرسیدن در واقع، یعنی
تمیز کردن برگ ها برکا منظورتون یعنی بله لند برکای اسکیپینگ هستش؟ بله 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 مثلا برکای بله. حالا بکیارد رو تمیز برکیارد رو میکنم. تمیز بکنن. بله. من یه شماره تلفن میدم خدمتتون دوستتون دوست شنوندم امیدوارم که این شماره تلفن داشته باشن شما براشون مجددا بخونید. بله. 1-888 بله 444 بله 36 بله 59 بله با این شماره تلفن تماس بگیرید و ازشون بپرسید که اون شغل شما جزء اسنشیال هستش یا نیستش. اینها میتونن به شما این شما این پاسخ رو قطعی بدن. خیلی ممنون. البته دوستان دیگه سوالاتی در رابطه با تکس سال 2019 پرسیدن و سوالات پزشکی پرسیدن که حالا در حیطه آقای سفری عزیز نیستش. و آقای سفری ما فقط از شما یه استدعا داریم اگر محبت بکنی برای اینکه شنونده ها و بینندگانی که حالا از طریق فیسبوک و یوتیوب همراه ما هستن رو یه یاری بیشتری برسونید، بعد این کامنت ها رو یه نگاه بکنید و اگر چیزی در حیطتون بود بتونید پاسخگو باشید، چون وقت برنامه محدود هست، ما مجبوریم کم کم از حضور شما خداحافظی کنیم و در برنامه بعدی قطعا اینا رو پاسخ میدم. متاسفانه در توانم نیستش که تک تک بتونم سوالا رو جواب بدم، به خاطر چون هم اینستاگرام هستش، دوستان کمک میکنن، ولی قطعا در برنامه بعدی اشاره خواهیم کرد به سوالات. ان شاءالله برنامه ریزی خواهیم کرد که روزهای متوالی در هفته یک روزی رو یک ساعتی رو اختصاص بدیم به قضیه پلیسی و بتونیم در خدمت شما باشیم به صورت دائمی و برنامه ریزی شده ان شاءالله. خیلی ممنون از شما. شما هستم. ممنون از شما. عصرتون خوش. خدا نگهدار. خداحافظ. شبشون بخیر. خدا نگهدار. خداحافظ. آقای مصطفی سفری افسر پلیس تورنتو بودن که با ما روی خط بودن. خیلی متشکر از ارتباطی که با ما برقرار کردن و به هر حال یه معذرت خواهی از دوستانی که سوالاتی رو پرسیدن و ما زمان این رو نداشتیم که بتونیم سوالات رو جواب بدیم.